به عشق شما وجیتریانا و وگانا. البته وجیتریانا بعضیاشون تخم مرغ میخورن، بعضیاشون نمیخورن. وگانا که اصلا تخم مرغ استفاده نمیکنن. وگانا جای تخم مرغ میتونن 2 تا قاشق آردو با یه مقدار خیلی کم آب قاطی کنن و جای تخم مرغ بزنن که اون چسبندگی رو بده. میخوام کباب تو مایتابه گیاهی بهتون آموزش بدم. افرادی که سن و سال دارن، نمیدونم بیماری خاص دارن، گوشت مرغ نمیتونن استفاده کنن، میخوام براتون یه دونه کباب تو مایتابه گیاهی کاملا گیاهی درست بکنم که حالش رو ببرید و اینکه مطمئنم طعمش با تمام غذاهایی که خوردید متفاوته. بریم سراغش. دیشب اینو درستش کردم و کم و کاسیاش رو برطرف کردم. به خاطر همین دیگه الان قشنگ آمار تو دستم. اولین کاری که میکنم سویا دارم. سویامو بذارید اینو من بزنمش. فقط سویامو برای هر نفر 1 پیمونه سویا میریزم. این 1 و اینم تقریبا 2 پیمونه سویا. این سویا خیلی خوبی هم هستش که تو استرالیا تهیه کردم. بریم سراغ مواد اولیه. دونه دونه مواد اولیه رو اضافه میکنم و وقت فیلم هم میتونیم سیو بکنیم. آویشن ساییده نشده به این شکل 1 قاشق چایخوری، زیره 1 قاشق چایخوری، تخم گشنیز. اگر اینا رو نداشتید پودرش رو میتونید استفاده کنید. تخم گشنیز 1 و 2 قاشق چایخوری. از همه مهمتر جوز هندی. جوزم 1 قاشق چایخوری جوز اضافه میکنیم. البته اگه جوز درسته داشتید میتونید درستش رو با چاقو پوست کنید و داخلش بریزید. اینم 1 قاشق چایخوری هم زنجبیل. این از این و میایم سراغ قسمت آخر. تقریبا ادویه هاش بوی سوسیس رو میگیره اگه وقتی که درستش میکنید. من دیروز درست کردم خیلی خوب بود. ادویه کاری 1 قاشق. تمام این ادویه ها مقدارش زیاده برای اینکه بتونه اون بوی سویا، طعم سویا رو محوش بکنه. اینی هم که میبینید برای سوسیس و کالباس هم استفاده میکنن، اسموکی پادره. اینم به اندازه 1 قاشق چایخوری بهش اضافه میکنید. بهش اسموک لیکوید هم میفروشن، مایه است. تو ایران هم بهش طعم دهنده دود میگن اگه دوست داشتید بگیرید. و این الان از چیزایی که خشکه حسابی مخلوطش میکنم، ولی نمیخوام 100% پودر بشه. اگه پودر بشه موقعی که درستش میکنیم حالت خمیری به خودش میگیره. حالا من اینو خوردش میکنم با دستگاه و اندازه‌شو بهتون که باز کردم بوی سوسیس و کالباس گرفتش. میبینید به این شکل در اومد. این از این. خیلی هم میذارید خیس میخوره. حالا با روشی که من درست میکنم درست بکنید و نظرتون رو تو اینستاگرام حتما برام بفرستید. من اینو دیشب امتحانش کردم. جاتون خالی، غذا تکراری داریم میزنیم. میام سراغ پیازا. پیازا رو به این شکل خوردش میکنم که یه مقداری کارمون راحت تر بشه. خب یه دونه پیازم برای 2 پیمونه کفایت میکنه، بیشتر بهش نزنید. این از این. پیازامو اضافه میکنم، آبش هم نمیگیرم و میام سراغ سیب زمینی. اینم به همین شکل بهش اضافه میکنم. اما برای اینکه بهتر راه بره تو دستگاه به اون نتیجه‌ای که میخوام برسم، یه مقداری هم روغن مایع بهش اضافه میکنم. اینم از روغن مایع، چون این سویا تشنه است. خب این از این. تا این مرحله میام سراغ باقی مواد. خمیر سیر 1 قاشق به این اندازه. اگه خمیر سیر نداشتید میتونید از 5 الی 6 حبه سیر تازه استفاده کنید. من اتفاقا دیشب سیر تازه بهش زدم. این از این. و نمک به میزان لازم، هر اندازه که خودتون دوست دارید، ولی زیاد هم شورش نمی‌کنه. این از این. و میام تو این مرحله 1 قاشق هم بهش رب میزنم که دیگه تقریبا هم رنگ گوشت رو بگیره هم طعم گوشت رو بگیره. این رب هم میزنم. حالا
دستگاه رو به مدتش 5-6 دقیقه میزنم تا حسابی موادمون یه دست بشه. اومده اینه، میبینید به این شکل غلظتش رو ببینید، سفته سفته، چون من نذاشتم خیس بخوره. حالا آبی که میره داخل سویا آب پیازه، آب سیب زمینیه که سرچرم نشاسته است و اینکه یه طعم خوب رو درست میکنه. عطر این تمام خونه رو برداشته. زمانی که من سوسیس و کالواس تو خونه درست میکنم دقیقاً همین بو رو میده. الان وقتشه که تخم مرغ اضافه کنم. اگه شما وگانید و تخم مرغ نمیخورید میتونید چیکار کنید؟ 2 تا قاشق آرد رو با آب قاطی کنید یا اینکه 2 تا قاشق آرد نخودچی بهش بزنید. اما من اینو میذارم تخم مرغو، چون نه وجیتریانیم نه وگانیم، اما شما رو دوستتون دارم و بهتون احترام میذارم. این غذا رو هم به عشق شما دارم درست میکنم. فردا نرید پشت سر من صحبت بکنید حیوونا رو نکش و برای من مسیج بفرستین. و ببینید تعادل خیلی خوبه و منم باید تعادل رو تو برنامه هام برقرار بکنم. اینم از این. به هر حال ما کسایی رو داریم که گوشت و مرغ دوست دارم و کسایی هم دوست داریم که سبزیجات رو دوست دارم. من به هر جفت گروه ها احترام میذارم. میریم برای زدن این و مایه‌مون آماده. این مایه‌ای که به دست اومده به صورت یه مربع داخل مایتابه، کفش هم کمی روغن میریزم به شکل یه مربع درش میارم. حالا چون این مواد با گوشت یه مقداری متفاوته باید با دقت باش کار بکنیم. خب ببینید الان به این شکل میبینید دقیقاً مثل کباب ماهیتابه یا خودمون. همین که این حرارت ببینه سفت میشه و شرایطش خیلی بهتر میشه. ببین چه تقسیمی هم کردم من، هیچ کدومش با هم دیگه یه اندازه نیست، همش با هم فرق میکنه. خیلی هوا گرمه، هوا 37-38 درجه است الان تو ملبورن. خب اینم از این آماده است. میذارمش با شعله کم روی گاز، یه مقداری هم روغن مایع این وسط ها میریزم با حرارت خیلی کم میذارم که تا سفت بشه. میایم سراغ فوت کوزه گریش. روغن که ریختیم این مابینا رو هم باز کردیم، شروع میکنیم یه تکون اینجوری دادن. تکون که میدید اینا باید همه تکون بخوره. اگه تکون نخور بدونید یه جایی چسبیده. اون یه تیکه رو رها بکنید و بهش اجازه بدید. میبینید قشنگ موو میکنه داخل مایتابه. بهش اجازه بدید تا آروم آروم با حرارت خیلی کم بهش فرصت بدید تا بپزه. بعدم حالا من نصفش میکنم و برش میگردم. اینم از کبابا. به راحتی هم برمیگرده، نگران خراب شدنش نباشید. به این شکل به راحتی میتونید برش گردید. حالا این اینجا تموم نمیشه، یه سس مخصوص هم داره. سسش هم حالا درست میکنم که دقیقاً طعم و مزه گوشت رو بگیره و وقتی که میخورید حالش رو ببرید. وجیتریان یا وگان بودن محدودیت نیستش، فقط باید تکنیک آشپزی رو یاد بگیرید تا یه غذا خوب داشته باشید. اگه چاقوها ما رو نخریدید میتونید تو وبسایتمون برید، طرح‌ها و مدل‌های مختلفی داره. 2 تا ست هم دارم، یه ست داماسکوس و یه ست استیل ژاپنی که اون ست خونگیش هم معرکه است، سبک و خوش‌دست است. نگاه کنید اینجا رو نگاه کنید، از نزدیک میگیری وقتی فشار میدم بر میگرده، یعنی مایمون تقریبا عیناً گوشت شده. میبینید اینو یه آدم حرفه‌ای باشه متوجه میشه، یعنی وقتی که فشار میدی بر میگرده بالا. این اندازه الان کافیه. خب حالا میایم برای سسش. اینجا کارمون تموم نمیشه، قرار نیستش که قرار شما غذا خوشمزه تری داشته باشید چون با من رفیقید. بیا به خدا هر کی با من رفیق غذا بد نمیخوره. این از این. آب لیمو رو میگیریم، یه نصف آب لیمو، تازه بازی شروع میشه از اینجا. خب این از این و یه قاشقم، این 2 تا قاشقم رو و یه مقدار کمم آب، زیاد نه. اینم از آب، یه مقدار کم آب. اینو حسابی همش میزنم. مایه که به این شکل در اومد داخل ماهیتابه‌ام میریزم به این شکل. چند تا دونه فلفل دلمه هم انداختم. حالا زیرش رو کم میکنم و بهش اجازه میدم قل بزنه و تو سس رب بمونم، یه قل مشتی بخوره. خب
اینم از این. من مایتابه‌شو فقط عوض کردم برای اینکه یه عکس مشتی بندازم. حالا میریم سراغ امتحان کردنش. یه عکس خوبم ازش گرفتم. یه تیکه‌شو برمی‌دارم و ببینید یه کار حرفه‌ای، یه کار خوب میخورم. اگه بد باشم میگم بهتون الکی. کی میگه زیاد بخوره بگه بده؟ آره. خب یه کوچولو البته یه کوچیک هم این روغنش بریزیم که دیگه حالا ما که غذا سالم میخوریم یه ذره روغن روش. خب صادقانه بخوام بهتون بگم خیلی خوشمزه شده. یه مقداری آب لیموش زیاد شد، آب لیمو سسش، اما هنوز خانمم میقنده، اما هنوز غالب نشده طعمش. سعی کنید آب لیمو رو کمتر بزنید. من آب لیمو رو گرفتم به قیافش هم نمیخورد، چرونه نمیاد 2 کیلو آب اومد ازش بیرون، اما اونقدر خوشمزه و باحال شده حد و حساب نداره. الان مثلا بریم تو کار اینو نگاه کنید، اینو نگاه کنید. اصلا کسی میتونه تشخیص بده که این گوشت نیستش؟ من فکر نمیکنم. اینو بذاریم رو تاپ این برنج برای یه نفر سروش کنیم. بیوتیفول. خانمم میگه بیوتیفول، تیکه کلامش میگه بیوتیفول. میگه نمیدونم ما که از خانممون سرتیفیکیت میگیریم بگه تو مثلا ما مهر رو برات زدیم. آقا دم همتون گرم، دوستتون دارم. یه کلیپ میخوام بسازم برای بچه‌ها، برای جوانایی که مهاجرت کردن به اروپا و بچه‌هایی که از ایران خارج شدن. میخوام تجربه 10 سالم رو توی کلیپ 30-35 دقیقه حتما باهاتون به اشتراک بذارم. دوستتون دارم و به خدا بزرگ میسپارمتون. لینک خرید چاقوام همین پایین میذارم. شبتون بخیر، خدا رو نگهدار.